خب به پارچه نگاه کنین. این قسمتی که ترکی هست هیچ وقت ریش نمیشه و این قسمت راه پارچه و طول پارچه هست. یعنی پارچه فروشا این سمت رو متر میکنن و به شما میدن. مثلا وقتی میگی من 1 متر پارچه میخوام، این سمت رو اندازه میگیرن، 1 متر جدا میکنن و به شما میدن. این سمت که حالت ریش ریش هست تو بیشتر پارچه ها، این حالت رو میبینید. این سمت عرض پارچه است که عرضای مختلفی دارن پارچه ها. عرض 90، 110، 120 و 140 و 150. پارچه هایی که عرض 150 دارن معمولا پارچه های خیلی مرغوبی هستن، ولی تو اکثر پارچه ها ما عرض 140 رو داریم. خب وقتی که شما پارچه رو میخرین و پارچه رو میارین که پهنش کنین، باید پارچه رو دولا کنید. به این شکل باید دولا کنید، یعنی از این سمت باید دولا کنین. 2 تا ترکی رو باید روی هم قرار بدین. میخوام الان ازتون بخوام به اینجا دقت کنین. ببینید وقتی که پارچه رو این شکلی تو دستتون میگیرین، این حالتی که میگم خیلی بهتون کمک میکنه تا سرکجی پارچه رو حتی تو پارچه های لخت پیدا کنید. ببینید من این شکلی پارچه رو نگه داشتم صاف، بالاشو 2 دستم حالت کشیده، نه اینجوری حالت شل، نه حالت کشیده نگه میدارم و به اون بغل نگاه میکنم. میبینم که الان ترکی رو از ترکی قسمت زیر سمت جلوتری قرار گرفته. اگر یک کمی این 2 تا پارچه رو روی هم هل بدم، رو یه ذره بالاتر بیارم، اون ترکیا بیشتر روی هم قرار میگیره. انقدر این کار رو میکنم تا اون ترکیا اینجاها، این 2 تا ترکی تا پایین، الان توی قاب شاید شما تا پایین این پارچه رو نتونید ببینید، ولی انقدر این کار رو میکنم تا دقیقاً ترکیم 2 تاش روی هم قرار بگیره. وقتی که پارچه رو این شکلی بالا نگه داشتم، الان ببینید اینجا چقدر سرکجی پیدا کرد. همین شکلی اینجا رو میگیرم و روی میز پهن میکنم. حالا ببینید وقتی که پارچه رو روی میز انداختم، یعنی دیگه اونجا این قسمتش رو نگه داشتم، دیگه میدونستم چقدر باید از این سرکجی رد بشه. بعد روی میز میندازم و کنار میز باید همیشه شما کارتون رو بیارید کنار میز و کنار میزتون رو مثل یه حالت تراز در نظر بگیرید برای اینکه پارچتون رو کنارش صاف کنید و دقیقاً 2 تا ترکی رو روی هم قرار بدیم. ببینید اگر که شما این کار رو بکنید دیگه توی کارتون این وسط مثلا حالت چیز نمیفته. اگر شما این سرکجی رو رد نکنید وسط پارچتون، اگر خوب تا نکنید پارچه را، یک همچین حالتی میفته. یعنی حالا تو این پارچه مشهد خوب درست مشخص نباشه، ولی شما میبینید یه حالت بادی این وسط وجود داره و انگار که پارچه پیچیده. پس وقتی پارچه رو میخواین روی میز پهن کنین خیلی به این مورد دقت کنین. یکی دیگه از راه‌های به دست آوردن سرکجی اینه که شما اینجا رو قیچی کنین. تو این پارچه نمیشه، ولی تو بیشتر پارچه ها مثل پارچه های کرپ، پارچه هایی که حریرن، سیلکن، به راحتی میتونین این کار رو انجام بدین. تو پارچه های نخی اینجا رو یه ذره میبرین با قیچی، 2 سمتش رو میگیرید و پاره میکنین. این یه خط صاف میره تو دور تا دور عرض پارچه و پایینش رو یه خط صاف بهتون میده. دوباره یه کار دیگه که میتونین بکنین، میتونین ازش یه پود خارج کنین. پود در راستای عرضه. پس اگر از این طرف پود بکشم، حالا این پارچه من چون خیلی نازکه لیننه، من 2 تا ازش نخ گرفتم. این رو همینجوری انقدر میکشم تا برسه به اون سمت و ببینید که یه رد میندازه. اینا ردش کاملا مشخص. این رد رو که قیچی کنم سرکجی پارچم کاملا صاف میشه. الان من میخوام پارچه رو برای دامن کلوش تا بزنم. این الان طول پارچم، ببینید همین سمتی هست که ترکی داره و بلنده و اینجا عرض پارچه است. ببینید
این عرض پارچه است، دوباره به ترکی سمت مقابل میرسه. یعنی نگاه کنید این شکلی از این ترکی تا این ترکی عرض پارچه است. حالا من وقتی که به شما میگم پارچه‌تون رو طول روی طول تا کنید، اولا که روی پارچه داخل قرار میگیره. پس من وقتی برای دامن کلاش تمام کلاش و نیم کلاش به شما میگم طول رو روی طول تا کنید، یعنی به این شکل دوتا ترکی رو روی هم میذارید و نگاه کنید این طرف همه عرضه، اینجا میرسه به این سمت ترکی و ما اینجا داریم اون دامنمون رو میبریم، یعنی اینجا شعاع میزنیم و قد دامنو برای نیم کلاش یکی، برای تمام کلاش دوتا. حالا برای دامن کلاش کله قندی وقتی به شما میگم عرض رو روی طول تا کنید، طول این پارچه رنگش هم متفاوته، بهتره برای توی فیلم. نگاه کنید این الان طول این عرضه. وقتی میگم عرض رو روی طول تا کنید یعنی به این شکل این عرض پارچه روی طول تا میشه و اینکه حتما باید سرکجی سمت بیراه پارچه‌تون رو برای این مدل گرفته باشین و صاف کنن. ببینید پارچه رو که این شکلی تا کردین، این دوتا رو کامل روی هم میارین و طبق چیزی که روی کاغذ نشونتون دادم از اینجا 1.5 سانت علامت میزنید یا 2 سانت، پایین ترش هم همینطور و شروع میکنید شعاع رو از این گوشه علامت زدن و کشیدن.